فاذكروني اذكركم واشکروا لی ولا تکفرون. پس به یاد من باشید تا به یاد شما باشم و شکر مرا گویید و کفران نکنید. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم در برنامه نیایش و ستایش. در ادامه این برنامه باز هم مجموعی از دعاها و نیایش‌های مانده یا مأثور از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم رو با هم تأمل و نگاهی برشون خواهیم داشت که آغاز کردیم با دعاهایی که در آغاز نماز خودمون اونها رو باید بخونیم. در ابتدای نماز یا استفتاح نماز دعاهای متعددی از پیامبر صلی الله علیه و سلم ثابت هست که تعدد این دعاها و تنوع اینها برای ما موقعیت‌های وسیع‌تر و ارزشمندتری رو در باب نیایش در درگاه الهی فراهم میکنه. تنوع و تعدد در ضمن افعال عبادی یک وسعتی از معنا و مفاهیم دینی رو برامون ایجاد کرده که به وسیله این وسعت معنوی در مفاهیم دینی دید ما، فکر و اندیشه ما و درک و فهم ما وسعت پیدا میکنه و مطالب رو بیشتر میتونیم دریابیم. خیلی موارد هست که ما چیزی رو به نام دعا، به نام نیایش، به نام ستایش، حتی به نام پرستش و عبادت به زبون میاریم ولی از مصداق و معنای اون به خوبی آگاهی نداریم، یا اینکه اگر اطلاع داریم هم ناخودآگاه و ناخواسته به زبان میاریم بدون اینکه تداعی معنا و مفهوم اونها رو بکنیم. وجود تنوع و تعدد در بین این دعاها موجب میشه که ما با یک تصمیم گیری آغازین دعایی رو انتخاب بکنیم و بر اساس یک انگیزه درونی اون دعا رو به زبون بیاریم. گفتیم که دعای سبحانک اللهم و بحمدک تسبیح پروردگار و تعظیم و بزرگی رب ذوالجلال رو در بر داشت. دعای اللهم باعد بینی بین خطایای، اعتراف به گناهان و اعتراف به لغزش ها و کوتاهی ها و ضعف بشری رو در برداشت که جبران کننده راه جبرانگر این خطاها و اشتباهات یا ضعف بشری به شمار میاد. دعای سومی که گفتیم عموما خیلی ها بخش کوچکی از اون رو حفظ دارن ولی کاملش رو حفظ ندارن، دعایی هست که بخشش در برگرفته یا اقتباس شده است از آیات خاتمه سوره انعام و بخش دیگرش نیایشی هست به درگاه الهی که حقیقت نیازهای انسانی ما رو تعبیر کنه است. بخش اول ستایش هست به درگاه الهی، اعتراف به حقیقتهایی هست که باید ما به اونها ایمان داشته باشیم و باور ما بر اون قائم باشه، و بخش پایانی عرض نیاز هست یا اظهار نیازمندی هست در تعبیر صحیح که ما در این باب باید داشته باشیم. اظهار نیازمندی به درگاه الهی هست در زمینه‌های مختلفی که ما در روزمره خودمون به اونها سر و کار داریم. این دعا مقدار طولانی هست و برخی از ائمه یا علماء فقه و حدیث
گفتن که این رو بیشتر پیامبر صلی الله علیه و سلم در نمازهای شب میخوندن چون نمازشون طولانی بود، ولی در کل تفاوتی نداره. اگر انسان در فرض هم بخونه اشتباه به شمار نمیاد، ولی از اونجایی که نماز فرض کوتاه هست نسبت به نمازهای نفلی که در شب خونده میشه، برای این دعا مناسبت بیشتری با نمازهای شب داره. بخشی از این دعا رو ما خوندیم که اقتباس شده از ابتدا از خاتمه سوره انعام بود و روایت هم حضرت علی رضی الله عنه کردن که امام مسلم و امام نسائی این روایت رو آوردن که انه اذا قام الى الصلاه، هر موقع برای نماز می ایستادن پیامبر این دعا رو می خوندند: وجهت وجهی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین. رو آوردم به سمت رب ذوالجلالی که فاطر خالق آسمان ها و زمین هست به طور یکسو و من از جمله مشرکین نیستم. از شرک خودم رو جدا کردم و از شرک تبری حاصل میکنم. ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی لله رب العالمین. نماز من، حج من یا مناسک عبادی من در حج و حیات و مرگ من برای رب ذوالجلال هست. لا شریک له، با او در این باب هیچ شریکی وجود نداره. و بذالک امرت، و من به این مأمور شدم. و انا من المسلمین، و من از مسلمان ها هستم. در سوره انعام که این مطلب یا این مفهوم در قالب آیات میاد، میگه و انا اول المسلمین قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی لله رب العالمین لا شریک له و بذلک امرت و انا اول المسلمین در سوره انعام میاد. ولی در اینجا وقتی که اقتباس میشه انا من المسلمین میاد، من از جمله تسلیم شده ها به درگاه الهی هستم. اسلام دین انتخاب شده الله متعال است و تمام ادیانی که الله متعال فرستاده در واقع اسلام هست، یعنی تسلیم شدن در مقابل نظام، حکم، اوامر و نواهی پروردگار متعال. این دین عند الله الاسلام. فقط دین خاتم با نام اسلام شناخته نمیشه، بلکه تمام ادیان الهی با نام اسلام یا پیروانشون به عنوان مسلم شناخته میشن که آیات متعددی در قرآن کریم بیانگر این موضوع هست که فرصت برنامه در واقع نیست که ما داخل این موضوع بشیم. بعد از این ابتدایی که با این آیات یا با اقتباس این آیات میاد و نوعی ستایش رب ذوالجلال به شمار میاد یا موقعیت خودمون رو و رابطه خودمون رو با پروردگار عالم اظهار و اعلان میکنه بنده، بعد از این نیایش شروع میشه و دعا آغاز میشه. گفتیم که بحث ستایش و نیایش با هم پیوند خورده هست. به همون اندازه‌ای که انسان در ارتباط با مقام الهی، جایگاه الهی، صفات پروردگار متعال و موقعیت و مقام و بزرگی رب ذوالجلال درک و فهم عمیق‌تر و دقیق‌تری داشته باشه، به همون اندازه و با همون تناسب وابستگی و دلبستگی او به پروردگار متعال بیشتر میشه و نیازمندی او بیشتر محسوس میشه. اینجا میگه اللهم انت الملک، پروردگارا پادشاه تو هستی، مالک تو هستی، حکم فرما حاکم تو هستی. تمام این جهان در زیر حاکمیت و سلطه و امر تو اداره میشه. انت الملک لا اله الا انت، هیچ اله، هیچ معبود به حقی نیست مگر تو. یعنی
در این نظام پادشاهی، در این نظام حاکمیت، در این سلطه جهانی هیچ موجودی با تو شریک نیست. هیچ موجودی صلاحیت عبودیت رو نداره. تو ملک هستی، پادشاهی حقیقی تو هستی، تو فرمان روای کل هستی. هیچ احدی جای تو رو نمیگیره، هیچ احدی با تو شراکت نداره، هیچ احدی نمایندگی تو رو نمیکنه، هیچ احدی رو تو نسپردی یا بهش نسپردی حاکمیت و نظام و مدیریت جهان رو. در نتیجه لا اله الا انت ربی، تو هستی مدیر و مدبر من، تو هستی پروردگار من. الوهیت یکتای پروردگار با ربوبیت یکتای پروردگار با هم دو موضوع محوری در بحث توحید هست. ربوبیت یعنی مدیریت جهان و الوهیت یعنی وابستگی جهان. همه این جهان به تو وابسته‌اند و همه این جهان زیر نظر اداره و حکم تو مسیر دارند طی می‌کنند. و انا عبدک، و من هم بنده تو هستم، من هم غلام تو هستم، من هم مطیع تو هستم، من هم تابع امر تو هستم. و انا عبدک. در این جهانی که همه در زیر سایه حکم تو زندگی سپری میکنند و با سلامت و آرامش و هماهنگی مسیر طی میکنند، من هم داخل این مسیر حرکت میشم. ظلمت نفسی، من به خودم ظلم کردم. ظلمت نفسی، به خودم ظلم کردن برمیگرده گفتیم به اون بحثی که انسان در ذات خودش اعتراف به ضعف خودش باید بکنه. تمام موجوداتی که در جهان وجود دارن به جز انس و جن در قالب یه برنامه تدوین شده زندگی سپری میکنند. عبودیت پروردگار متعال رو به طور فطری و غریزی انجام میدن. ما بندگانی هستیم که اختیار به ما داده شده و به طور طبیعی در این عالم اختیار نمیتونیم حق اون چی که باید و شاید رو در مقابل مقام الهی ادا کنیم. در نتیجه میگیم اعترفت به ذنبی، اعتراف میکنم به گناهان خودم، به گناه خودم. شما هر مدتی که در طول روز وقتی که برمیگردید به این نکته، یعنی اینکه از جهتی ضعف خودتون رو اعتراف میکنید، از جهتی دیگه میخواید که گذشته رو پاکسازی کنید، پرونده خودتون رو پاک کنید و گذشته ها رو جبران کنید. فاغفر لی ذنوبی جمیعا، گناهان من رو همه رو ببخش، لغزش ها و اشتباهات من رو بیامرز، پوشش بده، جبرانشون کن. انه لا یغفر الذنوب الا انت. در این نظام حاکمیت هیچ احدی شایستگی محو گناهان، هیچ احدی شایستگی تأثیر گذاری در عملکرد و رفتار من نداره مگر تو هستی که حکم از تو هست. پرونده اعمال رو تو فیصله میکنی، دست تو هست. لا یغفر الذنوب الا انت. هیچ موجودی در حکم تو و در اراده و مشیت تو نفوذی نداره و دخالتی نمیتونه بکنه. لله شفاعت جمیعا، شفاعت مال پروردگار متعال هست. تأثیر گذاری از در ذات الهی، از ذات الهی هست. هیچ احدی با او در این باب مشارکتی نداره. بعد از اینکه جبران خطاها و لغزش ها صورت میگیره، بعد برای تکمیل راه و برای جلب نفع انسان متوجه میشه وحدنی لاحسن الاخلاق، من رو
به سمت رفتار بهترین رفتار منو سوق بده. نیازی که انسان روزانه داره، هر لحظه ما نیاز داریم به احسن الاخلاق، بهترین رفتار، در نگاهمون، در گفتارمون، در حتی یک کلمه ای که ما به فردی که باش ارتباط داریم میگیم، اگر هدایت الهی نباشه، توفیق پروردگار متعال نباشه، نمیتونیم اون کلمه مناسبی رو انتخاب بکنیم که بتونه به خیر ما و خیر و طرف مقابل باشه. واهدنی لاحسن الاخلاق لا یهدی لاحسنها الا انت. هدایت نمیده به بهترینشون مگر تو. پس ربوبیت تنها مال تو هست، هدایت فقط به دست تو هست. لا یهدی لاحسنها الا انت واصرف عنی سیئها. و به همین صورت رفتار بد و ناشایست رو از من دور نگه بدار، من رو از اون جدا بساز. لا یصرف عنی سیئها الا انت. باز هم من رو از بار رفتار ناشایست دور نگه نمیداره مگر تو. توفیق به دوری جستن از رفتار بد رو فقط تویی که انسانها میدی. حاکمیت مطلق دست تو هست. با یک کلمه کوچک انسان میتونه دلی رو بشکنه، با یک نگاهی میتونه مرتکب گناهی بشه، با یک حرکتی میتونه دچار مشکل بسیار سنگینی بشه. در نتیجه همه اینها هدایت به سوی حق و دور شدن از باطل توفیق الهی هست. لبیک و سعدیک. پاسخ مثبت متصل برای تو میدم و به سمت تو من میام و سعی و تلاش دارم. لبیک به جواب مثبت مکرر دادن هست، یعنی به طور مکرر میگم دست به سینه در مقابل امر تو هستن، دائما در قبال تو سر من خم هست. الخیر کله بیدیک. خیر تمامش در دست تو هست. و شر لیس الیک. شر به تو نسبت داده نمیشه، من خودم هستم که شر رو ایجاد کردم. انا بک و الیک. من با اراده تو موجود شدن و به سمت تو برمیگردم. تبارکت و تعالیت. منشأ برکت و علو تو هستی. استغفرک و اتوب الیک. به تو، از تو مغفرت میخوام و به سمت تو برمیگردم. این دعا رو هم حفظ کنید تا برنامه دیگه. الله یار و نگهدارتون باد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.